متاسفانه یکی از فوتی های ما در قم بازرگانی بود که متاسفانه ما اخیرا پیدا کردیم که سفرهایی رو در همین دوران آلودگی از پروازهای غیر مستقیم به کشور چین داشته. جولان ویروس کرونا در ایران، شمار جان باختگان به 8 نفر رسید. چند کشور همسایه مرزهایشان را به روی ایران بستند. از مهمان برنامه میپرسیم مقابله با کرونا چقدر با سیاست گره خورده؟ آیا عملکرد مسئولان به بی‌اعتمادی مردم دامن زده؟ همچنین در برنامه امشب 3 مورد مشکوک ابتلا به کرونا در هرات، بسته شدن مرزها مسافران را سرگردان کرده. این تلفن ها میتونن یکی از آلوده ترین وسیله ها باشن. روزی یکی دو بار با محلول های ضد عفونی الکل دار تمیزشون کنید. توصیه های علمی درباره ویروس کرونا، بازار داغ شایعات، از غرغره کردن گلاب و سرکه تا ذکر صلوات. یعنی 42.57% میزان مشارکت در این دوره بوده. من عرض کنم و پشت کردن نزدیک به 60% مردم ایران به صندوق های رأی، آیا ترکیب جدید مجلس جایگاه پارلمان را ترمیم می کند؟ شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. مرزهای ایران با 6 کشور همسایه بسته شده. مقامهای پاکستان و افغانستان در شرق، عراق و ترکیه در غرب و ارمنستان و گرجستان در شمال غرب ایران اعلام کردند که رفت و آمد جاده‌ای، ریلی و هوایی با ایران را فعلا متوقف کردند. تا حالا در ایران بر اساس آنچه منابع رسمی اعلام کردند 8 نفر جان دادند و 43 نفر مبتلا شدند، اگرچه عددهای غیر رسمی بیشتر از این هاست. در جهان هم شمار کشته‌ها و مبتلایان در حال بالا رفتن است. از جمله در کره جنوبی شمار کشته‌ها 6 نفر و شمار مبتلایان بیشتر از 600 نفر گزارش شده و در ایتالیا 3 نفر جان دادند و بیشتر از 130 نفر مبتلایند. ولی چرا ایران اولین کشوری در خاورمیانه است که گرفتار ویروس کرونا شده؟ فعلا شیوه مقابله حکومت با این ویروس چقدر قابل قبول است؟ بیشتر در این باره حرف می‌زنیم. اول گزارشی از فرین آسمی. از روز شنبه 15 مورد جدید ابتلا به کرونا در ایران گزارش شده. بر اساس آنچه وزارت بهداشت اعلام کرده، تا امروز تایید شده که 26 نفر در قم، 10 نفر در تهران، 1 نفر در مازندران، 4 نفر در گیلان و 2 نفر در استان مرکزی به این ویروس مبتلا شدند. 43 نفر مبتلای تشخیص داده شده قطعی به بیماری کووید 19 رو در کشور داریم که البته عرض کنم خدمت شما 8 نفر از این عزیزان جان خودشون رو ظرف روزهای اخیر از دست دادند. پای ویروس کرونا به شهرداری هم باز شده. پیروز حناچی شهردار تهران تایید کرده جواب آزمایش مرتضی رحمانزاده شهردار منطقه 13 که اعلام شده بود مشکوک به کرونا بوده مثبت است. آقای رحمانزاده هفته گذشته در جلسه‌ای با اعضای شورای شهر تهران شرکت کرده بود. ابراهیم امینی نایب رئیس شورای شهر تهران گفته 7 نفر از اعضای این شورا به دلیل ارتباط کاری که با شهردار منطقه 12 داشتند ترجیح دادن در قرنطینه باشند. محسن هاشمی رئیس شورای شهر تهران که در جلسه هفته پیش در کنار شهردار منطقه 13 نشسته مشکوک به ابتلا به کرونا بود. پاسخ تست کرونای من منفی اعلام شد. دیروز و امروز به دلیل رعایت دستورالعمل‌های ایمنی در منزل بودم و از فردا در شورای شهر حضور پیدا خواهم کرد. رئیس شورای شهر تهران در گفتگو با تلویزیون سراسری درباره احتمال قرنطینه تهران هم صحبت کرده. آقای هاشمی، بحث قرنطینه تهران مطرح نیست؟ دفعه حال نه، باید از وزارت بهداشت صحبت سوال. هنوز مشخص نشد. انشالله من الان امروز سوال نکردم، ولی انشالله سوال میکنم. احتمالا اگر تعداد زیاد بشه حتما این کار رو انجام خواهم داد. گرچه مقام های حکومت گفتند هنوز به این نتیجه نرسیدند که اماکن مذهبی و زیارتی را تعطیل کنند، سعید نمکی وزیر بهداشت توصیه کرده که مردم از حضور در زیارتگاه ها خودداری کنند. از ناقلین از چین به دولت ایران به دلیل متوقف نکردن به موقع پروازهای ایران به چین مورد انتقاد است. و متاسفانه یکی از فوتی های ما در قم بازرگانی بود که متاسفانه ما اخیرا پیدا کردیم که سفرهایی رو در همین دوران آلودگی از پروازهای غیر مستقیم به کشور چین داشته. خب مستحضرید که ما
از 7/11 به محضی که این خبر در جهان پیدا شد با اصرار بنده و با حمایت عزیزان در دولت و دستور آقای رئیس جمهور ما پروازهای مستقیم از چین رو قطع کردیم. پیش از این ارتباط افرادی که در قم بر اثر کرونا جان خود را از دست داده بودند با چین رد شده بود. تا این ساعتی که خدمت شما عرض میکنم اقدامی مبنی بر تعلیق پروازها به این مسیر انجام نشده به خاطر اینکه هیچ گزارشی مبنی بر مبتلا شدن یا به اصطلاح انتشار این ویروس تو ایران ما نداریم. سلام، این گزارش رو برای بی‌بی‌سی میگیرم. کمبود ماسک و ژل‌های ضد عفونی کننده از مشکلات این روزهای مردم است. وزیر بهداشت دیروز وعده داد که 4 میلیون ماسک رایگان به مردم داده شود. او گفت وزارت بهداشت سعی می‌کند در ایستگاه‌های اتوبوس و متروها به مردم ماسک رایگان بدهند. نه الکل، نه چیز، هیچی ندارم. ولی یکی از اون داروخانه‌های چیزا. آره می‌تونه آخه چیز بگیریم از اینا. هیچی نداشت؟ نه. این ژل‌های شستشو. نه، فقط پد الکلی. وزیر بهداشت در حالی از شفافیت در سیستم اطلاع رسانی دولت ایران صحبت کرده که نحوه اطلاع رسانیش درباره ویروس کرونا با انتقادهای زیادی همراه بوده. مقام‌های دولتی به پنهانکاری درباره شیوع این ویروس متهم شدند. حتی بعضی از جمله یک نماینده مجلس این وضعیت را به پنهانکاری حکومت درباره شلیک موشک سپاه به هواپیمای مسافربری اوکراین تشبیه کردند. فرین عاصمی، بی بی سی. آلان توفیقی، تحلیلگر سیاسی و پزشک عمومی از پاریس با ماست. آقای توفیقی، رئیس پیشین مرکز بهداشت شهر سنندج و با سیستم مدیریت بهداشت و درمان ایران به خوبی آشنا هستند. آقای توفیقی، چرا ایران اولین کشوری در خاورمیانه است که با این وضع روبرو شده؟ من فکر میکنم که برمیگرده به تأخیر در اعلام آمار مبتلایان و بعد از اون فوتی‌ها. وقتی که ما مراجعه میکنیم به یک سری قرائن و شواهد، نشون میده که جمهوری اسلامی در خصوص این بیماری احتمالاً پنهانکاری داشته. مثلا شما وقتی که نگاه میکنید به اولین مورد اعلام که بلا فاصله 2 مورد رو که در شهر قم اعلام میکنن، بعد از ظهر همون روز از فوت اونها خبر میدن که خب این کاملا غیر طبیعی است با توجه به اینکه سیر بیماری چیزی حدود 2 هفته حداقل طول میکشه و معمولا بعد از روز هفتم هست که وارد مرحله حاد و بحرانی نیاز به بستری میشه. خب این نشون میده که از قبل این افراد مشکوک بودن. در عین حال وقتی که به یک سری کدها در صحبت‌های مسئولین مراجعه می‌کنیم، مثلا آقای سردار جلالی که دیروز گفته حالا که بحث انتخابات تمام شد می‌توانیم مردم رو آموزش بدیم و اونها رو حساس بکنیم، خب این یا اینکه امروز خود آقای خامنه‌ای وقتی که از ویروس کرونا به عنوان یک عامل تبلیغاتی دشمنان علیه جمهوری اسلامی یاد میکنه، همه این قرائن و شواهد نشون میده که در جمهوری اسلامی به کرونا فقط به شکل یک بیماری نگاه نشده، بلکه اون رو به عنوان یک وسیله حمله دشمن فرض کردن که به خاطر همین من فکر میکنم یک پنهانکاری هایی بوده و یک مقداری هم تأخیر در اعلام، وگرنه وضعیت باید حداقل از 3 تا 4 هفته قبل در ایران بحرانی اعلام میشد. الان شیوه مقابله با این ویروس از نظر شما چقدر قابل قبوله؟ ببینید، من نمیخوام زحمات همکارانم که فکر میکنم در سطح بسیار بالایی از دانش و دلسوزی و احساس مسئولیت هستن زیر سوال ببرم. واقعا فکر با توجه به شناختی که از سیستم بهداشتی دارم، فکر میکنم که اگر اونها به موقع شروع میکردن به ایجاد حساسیت در مردم، میدونید در بیماری های مثل بیماری کرونا که فاقد درمان دارویی و فعلا واکسن هستش، مهمترین اصل ایجاد حساسیت در مردم نسبت به این بیماری هستش و اینکه به مردم آموزش کافی داده بشه. اگر اینها زودتر شروع میشد، مثلا از 3-4 هفته قبل، واقعا ما شاید میتونستیم بگیم دیروز آقای جلالی علاوه بر این خبری که دادن گفتن که ما از مرحله سفید وارد مرحله زرد شدیم. اگر این اقدامات زودتر شروع میشد، ما میتونستیم همچنان در محدوده سفید باقی بمونیم، مثل بسیاری از کشورهای
آسیایی منطقه. بنابراین فعلا نمیشه از اثر بخشی روش ها صحبت کرد، چون یک مقداری دیر شروع شده و به نظر میرسه که با توجه به اینکه در نقاط مختلف کشور ما شاهد درگیری هستیم از جنوب تا شمال و بعد قسمت های مرکزی، به نظر میاد که اقداماتی که انجام شده هنوز کافی نیست. الان شش کشور مرزهای خودشون رو با ایران بستند. کشورهای منطقه، کشورهای همسایه ایران تقریبا دارند یک کشور دیگر رو قرنطینه میکنند. ببینید، خب به هر حال اونها چون دارن این احساس مسئولیت رو نسبت به شهروندان خودشون احساس میکنن که باید داشته باشن، کاری که متاسفانه میشه گفت که مسئولین جمهوری اسلامی و در رأس اون آقای خامنه ای این احساس مسئولیت رو نداشته، اونها دارن درست عمل میکنن. وقتی که یک کشوری در همجواری شما وارد مرحله زرد میشه و تعدادی از مبتلایان به یک حد مشخصی میرسه، باید شما محدودیت ایجاد بکنید، کاری که متاسفانه ایران نکرد و حتی هنوز هم زیر سوال هست که پروازهای هواپیمای ماهان داره انجام میشه و یا اینکه از ایران به عنوان ترانزیت چینی ها استفاده کردن برای بازگشتشون به در واقع چین. من فکر میکنم که کشورهای همسایه دارن کار درستی میکنن و اینجا مسئله بهداشت و سلامت مردم هستش. اینجا بحث یک سری احساسات در واقع حس همجواری و اینجور داستان ها من فکر میکنم در درجه بعدی اولویت قرار میگیره. باید اول به فکر سلامت شهروندان خود اون کشور بود. در شرایط فعلی موضوع قرنطینه مثلا شهری مثل قم یا بعضی از شهرهای دیگه‌ای که ویروس کرونا در اونها دیده شده چقدر چاره کاره؟ من فکر نمی‌کنم که در شرایط فعلی قرنطینه ضرورتی داشته باشه. دلیل اون هم این هستش که متاسفانه ما شاهد اون هستیم که در نقاط مختلف جغرافیایی کشور بروز آلودگی به ویروس مشاهده شده. در یک چنین شرایطی ما یا باید یک بخش بسیار بزرگی از جغرافیای کشور رو دچار قرنطینه بکنیم که عملاً از لحاظ امکانات یک همچین چیزی مقدور نیست، کما اینکه روش‌های مؤثرتری برای جلوگیری از انتشار ویروس وجود داره، از جمله اینکه شناسایی سریع‌تر افراد آلوده و قطعی. ببینید، یک آماری من فقط خدمتتون میگم که متوجه بشید که هنوز هم به نظر من مسئولین جمهوری اسلامی دارن پنهانکاری میکنن. ما آمار فوت رو 8 نفر اعلام کردن، در حالی که آمار افراد تایید شده رو 43 نفر. در حالی که اگر ما نسبت بیماری رو که کشندگیش 2.5% فرض بکنیم، باید چیزی حدود 450 تا 500 نفر آلوده شده قطعی به این ویروس وجود داشته باشه. در این مرحله من فکر میکنم شناسایی این افراد از اولویت بالاتری برخورداره. اگر این افراد شناسایی بشن و در بیمارستان ها ایزوله بشن و در جاهای بخصوصی قرنطینه بشن، شانس و احتمال محدود کردن بیماری خیلی بسیار بیشتر خواهد بود در این مرحله نسبت به قرنطینه. و در این حال حساس کردن جامعه نسبت به بیماری، به جای ترسوندن اونها و یا توصیه های خرافی مثلا اسفندود کردن یا مثلا فرض بفرمایید حدیث کسا خواندن که آقای مکارم اون رو توصیه کرده، من فکر نمی کنم در این مرحله جز شناسایی و ایزوله کردن افرادی که مبتلا هستن چیز دیگری تأثیر داشته باشه، کما اینکه اگر این آقایون خودشون به این صحبت‌های خرافی که دارن میکنن اعتقاد داشتن، وقتی که به عکس‌های امروز درس خارج آقای خامنه‌ای نگاه میکنید میبینید دو برابر معمول فاصله‌اش نسبت به طلاب حفظ شده. ممنونم از آلان توفیقی، تحلیلگر سیاسی و پزشک عمومی از پاریس با ما. دکتر سام چیتساز، فوق تخصص قلب و عروق، هم از واشنگتن با ما هستند. آقای دکتر، با توجه به اینکه خب فعلا در ایران به نظر میاد موضوع بسیار جدی است، چه کسانی بیشتر از بقیه در معرض آسیب هستند؟ سلام میکنم به شما و بینندگانتون. از جنبه بیماری‌های قلبی، درسته که ویروس‌های مثل آنفلوانزا، کرونا ویروس و
سرماخوردگی عمدتاً بیماری‌های تنفسی محسوب میشن، ولی این به این معنی نیستش که برای بیماران قلبی بی‌خطرن یا عوارض قلبی ندارن. به خصوص کسانی که زمینه بیماری قلبی دارن یا مبتلا به بیماری‌های مزمن قلبی هستن، خطر ابتلاشون به بیماری‌های ویروسی مثل کرونا ویروس یا آنفلوانزا به مراتب بیشتر هست. ما سال گذشته به عنوان مثال حدود 40% 45% کسانی که با آنفلوانزا توی آمریکا بستری شدن تو بیمارستان بیماری قلبی داشتن. یعنی بیماری قلبی یکی از شایع‌ترین بیماری‌های مزمنی هستش که میتونه در مبتلایان بیماری آنفلوانزا به حساب وجود داشته باشه. ما در مورد کرونا ویروس هنوز اطلاعات قابل اعتمادی نداریم، چون به هر حال شیوع بیماری بسیار سریع بوده، ولی تصور میشه که اشتراکاتی داشته باشه با آنفلوانزا و دیگر بیماری‌های تنفسی از این نظر. در گزارش هم اشاره شد که گویا توصیه‌هایی میشه که خیلی از اون توصیه‌ها علمی نیست. رژیم غذایی خاصی آیا توصیه میشه برای کسانی که در معرض بیماری هستند یا بیمارند؟ خیر، رژیم غذایی خاصی مؤثر نیستش واقعا از نظر علمی. اون چیزی که به لحاظ علمی ثابت شده، اولا کسانی که سنشون بالا هست و مبتلا به بیماری قلبی نیستن، یعنی بالای 65 سال، ما عمدتا توصیه میکنیم که مقدار بیشتر مراقب باشن، چون عوارض قلبی وقتی که مبتلا میشن به بیماری ویروسی مقدار شایع تر است. اما کسانی که مبتلا به یک بیماری مزمن قلبی هستن خیلی بیشتر باید مراقب باشن، چون وقتی که مبتلا به یک بیماری حاد تنفسی میشن ریسک بدتر شدن بیماری قلبیشون و خدای نکرده ریسک مرگ و میر بالاتر هستش. به همین خاطر ما عمدتا توصیه میکنیم کسانی که بیماری مزمن قلبی دارن، مثل نارسایی قلبی، مثل گرفتگی عروق قلب، مثل نامنظم بودن قلب، توصیه میکنیم که اگر بیماری واکسن داره مثل آنفلوانزا، واکسن سالانه داره، حتما واکسن بزنن. گرچه اثر بخشی این واکسن ها 100% نیست، ولی یه مقداری میتونه ریسک مبتلا شدن یا بدتر شدن بیماری قلبی رو کمتر بکنه. در مورد کرونا ویروس ما هنوز واکسنی نداریم، بنابراین پیشگیری های اولیه مثل تماس نداشتن، تماس نزدیک نداشتن با بیماری های مبتلا به کرونا ویروس خب مؤثر هست، شستن دست و دیگر استراتژی هایی که برای مبتلا نشدن به این بیماری ویروسی توصیه میشه. سومین مطلب این است که بسیاری از بیماری های قلبی روی یک سری داروهایی هستند. به عنوان مثال اگر فشار خون بالا دارن روی داروهای فشار خون هستند. وقتی که مبتلا کسی میشه به بیماری های تنفسی، بسیاری از داروهایی که برای این بیماری ویروسی داده میشه ممکنه که تداخل داشته باشه با داروهایی که مثلا برای فشار خون داده میشه، ممکنه فشار خون رو بالاتر ببره. بنابراین اگر کسی مبتلا به یک بیماری زمینه‌ای قلبی عروقی هست، ما توصیه میکنیم که پیش از این که یک داروی جدیدی رو شروع بکنن، حتما این مسئله رو با پزشکشون، با پزشک متخصصشون در میون بذارن و داروهایی رو انتخاب بکنن که تداخل کمتری با داروهای قلبی عروقیشون داره و عوارض کمتری رو به جا میذاره. ممنونم از دکتر سام چیتساز، فوق تخصص قلب و عروق از واشنگتن با ما. با بالا رفتن شمار مبتلایان و قربانیان ویروس کرونا در ایران، بازار توصیه ها، شایعات و درمان هایی که لزوما منشأ پزشکی ندارن هم داغ است. گزارش علی همدانی رو می‌بینیم. دست به کار شدن جامعه مدنی و کاربران شبکه‌های اجتماعی. ما قدم اول رو با زدن این نشونه آغاز کردیم. این کارزار تشویق شهروندان برای دست ندادن و نبوسیدن یکدیگر. رئیس جمهور به وزیر بهداشت دستور داد همزمان با تلاش رادیو تلویزیون حکومتی برای کاستن از نگرانی عمومی ناشی از بیخبری یا عدم اطمینان به رسانه‌های حکومت. بازار شایعات داغ، داغ‌تر از شایعات بازار توصیه‌های پزشکی است. شبکه‌های اجتماعی به کنار، رسانه‌های رسمی و نیمه رسمی هم کم نگذاشتند. نشان به نشان خبرگزاری ایسنا به نقل از معاون تعالی دفتر طب ایرانی وزارت بهداشت، ویروس کرونا طبعش سرد است،
گرمی بخورید. یا توصیه به قرقره سرکه و گلاب و قرقره سرکه و نمک. یا این یکی از خبر آنلاین، توصیه به خوردن عرق بید و عرق نعنا برای آنچه تقویت ریه در مقابل کرونا خوانده. توصیه هایی که در سایر نقاط جهان شنیده نمی شود. همه میخوایم زندگی خوب و آرومی داشته باشیم. در زندگی هم استانداردهای بهداشتی خودمون رو داریم که گاهی به خاطر عادت کردن بهشون جزئیاتش رو فراموش میکنیم. مقابله با کرونا ویروس یاد آوردن همین جزئیاته. همه میدونیم چجوری دستمون رو بشوریم. همه میدونیم بعد از شستشو باید دستمون رو خشک بکنیم. اما نه با هر دستمال کاغذی، خصوصا در اماکن عمومی. دستمالهایی که خارج از محفظه هستن میتونن باعث انتقال ویروس بشن. یکی دونه از این دستمالهای شخصی در جیبتون داشته باشین که در بسته هستن و میتونین همیشه هر وقت که لازم شد ازشون استفاده کنین برای اینکه دستتون رو بتونین خوش بکنین. در ضمن هممون خوبی این ژل‌های ضد عفونی دست رو شنیدیم، میدونیم که بسیار خوبن، اما نمیتونن جای شستشوی دست رو بگیرن. در ضمن یادمون باشه که بسیاری از این ژل‌ها در واقع ضد باکتری هستن، نه ضد ویروسی مانند کرونا. لزوما نمیتونن کمکمون کنن برای مقابله با ابتلا به ویروس کرونا. در مجموعه وسیله‌های شخصی که داریم، وسیله‌ای هست که هممون بهش اعتیاد داریم، از صبح تا شب هم گرفتارش هستیم، تلفن‌های همراه. این تلفن‌ها میتونن یکی از آلوده‌ترین وسیله‌ها باشن. روزی یکی دو بار با محلول‌های ضد عفونی الکل‌دار تمیزشون کنید. ماسک از آن اقلام نایاب این روزها. ماسک ها مانع از ابتلای بیماری نمی شوند، بلکه مانع از انتقال بیماری از شخص مبتلا به دیگران می شوند. اگر در اماکن عمومی مانند قطار یا اتوبوس فردی با علائم سرماخوردگی دیدید، لازم نیست فرار کنید، فقط از او فاصله بگیرید. اگر ماسک دارید، به ماسکتان دست نزنید. دستتان را به چشم، بینی و دهان نمالید. فعلا در قهوه خانه ها سراغ قلیان نروید. گرچه سر لوله قلیان میتواند یک بار مصرف و عاری از ویروس باشد، اما لوله و حتی خود قلیان میتواند حامل ویروس بیماری های تنفسی از جمله کرونا باشد. شب عید. سوال بپرسم از شما ها میخوام بپرسم بمید. فاطمه جان چه بوی میاد؟ بو عید میاد؟ بو له شده هم میاد. 24 روز مانده تا نوروز دلانگیز. بوی نوروز آمیخته با نگرانی از ویروس کرونا. اگر برای خرید شب عید به خیابان، بازار و مغازه ها می روید، مناطق شلوغ برای افرادی حساس تر به ویروس مانند افراد مسن تر یا با دستگاه ایمنی ضعیف تر مناسب نیست. آجیل و نقل و نباتی که بسته بندی نیستند، ماهی قرمز هایی که معلوم نیست منشأشان از کدام کشور، شاید از چین باشد، می توانند شاید برایتان دردسر درست کنند. و این نکته، لازم نیست برای پیشگیری از ابتلا خود درمانی کنید. آنتی بیوتیک ها را سر خود تجویز نکنید. نصیحت که خالی بود از غرض، چه داروی تلخ است، دفع مرض. این شعر از سعدی بود و من علی همدانی، بی بی سی. وزیر صحت عامه افغانستان گفته که هنوز هیچ مورد تایید شده از ابتلا به ویروس کرونا در این کشور مشاهده نشده، ولی برای شناسایی بیماران، قرنطینه و درمان آنها تدابیر لازم اتخاذ شده. همزمان در ولایت هرات در همسایگی ایران 3 نفر مشکوک به ابتلا به این ویروس شناسایی شدند. همچنین 36 نفر دیگر که به تازگی از شهر قم در ایران برگشتند در قرنطینه نگهداری می شوند. البته گفته شده که این افراد علائم ویروس کرونا را ندارند. محمد قاضی زاده از هرات گزارش می دهد. تدابیر پیشگیرانه و برنامه های آگاهی دهی درباره ویروس کرونا اینجا در هرات در همسایگی با ایران. کمبود ماسک در دواخانه های شهر احساس می شود. قیمت آن هم چند برابر شده. کرونا در ایران قربانی گرفته و نگرانی های نیز در هرات برانگیخته. بعضی از مسئولان تایید می کنند که موارد مشکوک به کرونا ثبت شده و شمار نیز قرنطین. 3 مریض مشکوک داریم، در شفاخانه بستری شدند و کارهای تداعی و تشخیصی از اونا پیش میره و یک تعداد افراد هم از نقطه مرزی که گفته شده بود که به قم ایران سفر داشتند یا از توابع قم به اینجا آمدند، اونا رو هم جداسازی کردیم. فعالان مدنی هم به کمک دولت آمدند. برگزار کنندگان این برنامه آگاهی دهی چندان نگران نیستند. میگویند کارشان فقط جنبه پیشگیری ندارد.
ما از طریق حزم دوزه ماسک و بروشورا بتانیم که بر مردم یک کمک کوچیک بتانیم و همچنان زمین از طریق بروشورا اونا بتانند که یک معلومات کافی به دست بیارن از بتانند حداقل از همین ویروس کرونا جلوگیری کنند. بزرگترین مرکز درمانی شفاخانه حوضویه هرات. با گفته مسئولین هنوز به صورت رسمی حتی یک واقعه مشکوک هم در آن ثبت نشده است. اداره هرات آمبولانس هم میگوید تدابیر ویژه گرفته. این اداره میگوید مردم نگران نه، بلکه باید توصیه های بهداشتی را جدی بگیرند. به خاطر تدابیر از ما مجبور و مکلف هستیم که تدابیر واقعی داشته باشیم. هرچند تا کنون ورود ویروس کرونا در این کشور رسما تایید نشده است، اما حالا تاکید اصلی روی این است که برنامه‌های اطلاع رسانی و اقدامات پیشگیرانه به بهترین شکل آن انجام شود. محمد قاضی زاده، بی بی سی، هرات. گفته می‌شود که با بسته شدن مرز افغانستان و ایران مشکلاتی برای شهروندان افغان که قصد برگشت به افغانستان را داشتند پیش آمده. وحید پیمان، سردبیر روزنامه 8 صبح افغانستان، از پیام‌هایی که از مردم گرفته می‌گوید. به طور معمول با توجه به ویزاهایی که در سفارت افغانستان در کابل و کنسولگری افغانستان در ایران صادر میشه، به صورت رسمی روزانه 1000 نفر در مسیر هوایی و زمینی افغانستان و ایران از سه مرز زمینی و مرزهای هوایی معمولا عبور و مرور میکنن و علاوه بر او روزانه حدود 2 تا 4 هزار نفر کسایی هستند که رد مرز میشن از داخل ایران به افغانستان مطابق آماری که اداره مهاجرین افغانستان داده. یعنی مرز زمینی افغانستان و ایران پرترددترین مرز در افغانستان هست و حتی در ایران. متاسفانه تماس‌های زیادی که برای ما گرفته شده نشان میده که تعداد زیادی از کسایی که دانشجو بودند، کسانی که به دلیل مریضی به بیمارستان‌های ایران مراجعه کردند و یا کسانی که مسافرت توریستی داشتن و دیدن اقوام و فامیل هایشان رفتن، اینا متاسفانه در آن سوی مرز گیر کردن و اونا نگران هستن. عمدترین نگرانی این هست که اونا میگن که یک تعداد میگن زمان ویزای ما تمام شده، یعنی بعضی کسایی هستن که 5 روز بعد ویزایشان ختم میشه، بعضی کسایی هستن که شاید این فردا ویزایشان ختم بشه. اینها نگران هستن که ایران خدمات کنسولی مجدد ارائه نکنه و بی سرنوشت بمونن. مطابق قوانین ایران کسانی که بیشتر از حد معمول، یعنی بیشتر از زمان ویزا در ایران باقی میمانن، روزانه بینش تا 100,000 تومان اینها باید جریمه پرداخت بکنن. خیلی از مهاجرینی که در ایران هستن توانایی پرداخت این جریمه را ندارن. در پهلوی از او یکی از نگرانی های بسیار عمده ای که وجود داره این است که متاسفانه یا خوشبختانه به هر حال بازار کالاهای مصرفی افغانستان در سالهای اخیر به گونه‌ای به دست ایران بوده، یعنی بسیاری از مواد خوراکی که در بازار افغانستان پیدا میشه از ایران وارد افغانستان میشه. نگرانی عمده در واقع این هست که با بسته شدن مرز بین ایران و افغانستان کالاهای مصرفی وارداتی از ایران به افغانستان به شدت قیمت پیدا بکنه، گران بشه و مردم توانایی خرید در واقع این کالاها را نداشته باشند. وحید پیمان بود از روزنامه 8 صبح افغانستان. همونطور که پیشتر هم اشاره شد، شمار قربانیان و مبتلایان به ویروس کرونا در دیگر کشورها هم در حال افزایش. ویروس کرونا جان 2444 نفر رو در چین گرفته و بیشتر از 76,000 نفر رو هم مبتلا کرده. خارج از چین بیشتر قربانیان این ویروس در ایران بوده. بر اساس آمار رسمی 43 نفر مبتلا شدند که 8 نفر از آنها جانشان را از دست دادند. این ویروس در کره جنوبی جان 6 نفر رو گرفته و در ژاپن جان 4 تن را که 3 نفر از آنها سرنشینان یک کشتی تفریحی موسوم به دایموند پرنسس بودند. در ایتالیا 3 نفر از 157 نفری که تا امروز به این ویروس مبتلا شده اند جان باختند. اما نتایج نهایی انتخابات مجلس شورای اسلامی ایران مشخص شد. اکثر کرسی‌های مجلس آینده به اصولگرایان تعلق گرفته، از جمله در تهران که همه 30 نماینده آن از این جناح خواهند بود.
ستاد انتخابات میگوید که محمد باقر قالیباف با بیشتر از 1,265,000 رای به عنوان نفر اول از تهران به مجلس راه یافته. وزارت کشور با تأخیری دو روزه میزان مشارکت در انتخابات رو حدود 43% اعلام کرده که کمترین انقلاب اسلامی است. کیوان حسینی گزارش میدهد. شما میدونید که علیه شرکت مردم در انتخابات چه حجمی کار شد در فضای مجازی، در دستگاه‌های گوناگون. رهبر جمهوری اسلامی ایران نگفت تحریم، ولی به واقعیت فعالیت‌هایی برای تحریم انتخابات اشاره کرد. نه حالا در این چند روز اخیر، از یک ماه پیش، از دو ماه پیش، اینکه انتخابات نیست، اینکه انتخاب واقعی نیست، اینکه شورای نگهبان چنین کرده و از این قبیل حرفا. هرچی نزدیکتر شدیم این حجم بیشتر شد. حالا آخری هم که این بهانه ای پیدا کردن که این بیماری، این هم که دیگه شد یه بهانه خوبی. 24,512,404 نفر که 48% بانوان و 50. وزیر کشور حتی پا را از این هم فراتر گذاشت و وقتی صحبت از میزان مشارکت در انتخابات این دوره شد به مسائلی اشاره کرد که در واقع از نگاه بعضی ریشه افزایش نارضایتی های اخیر است. من عرض کنم خدمت همه مردم خوب و عزیزمان، ما در شرایطی که این انتخابات را برگزار کردیم حوادث مختلفی داشتیم در کشور، شرایط اقلیمی نامناسبی ما در این ایام داشتیم، بحث بیماری کرونا مطرح شد، اون شرایط سیاسی و شرایط حوادثی که باعث ما از قبیل سقوط اون هواپیما بود، بعد مباحث آبان بود و مسائل دی بود. همچنان که در اظهار نظرهای مقامهای عالی رتبه ایران نیز بازتاب داشت، پیش از آن که چه کسی در انتخابات دوره 11 مجلس برنده شود، اینکه چند نفر در انتخابات رأی بدهند ذهن همه را به خود مشغول کرده بود. در نهایت رقم میزان مشارکت را وزیر کشور روز یکشنبه اعلام کرد. بر اساس آمار رسمی 42.5% واجدان شرایط در این انتخابات شرکت کردند و بدین ترتیب این دوره انتخابات مجلس از نظر میزان مشارکت به انتخاباتی رکورد شکن تبدیل شد. رکورد کمترین میزان مشارکت. به گفته وزیر کشور استان کوهکیلویه و بویراحمد با 71% بیشترین و استان تهران با 26% کمترین میزان مشارکت را در این انتخابات داشتند. انتخاباتی که در نهایت به یکی از بزرگترین پیروزی‌های سیاسی اصولگرایان نیز تبدیل شد. ترکیب مجلس شورای اسلامی تا پیش از این انتخابات بدین شکل بود. این بلوک سبز رنگ که تعداد کرسی‌های نمایندگان اصلاح طلب و اعتدالگرایان طرفدار حسن روحانی را نشان می‌دهد، اکثریت شکننده مجلس دهم بود. اصولگرایان با 122 کرسی بلوک دوم بودند و باقی نیز به عنوان نماینده مستقل در مجلس حضور داشتند. ترکیب مجلس 11 هیچ شباهتی به این ندارد. در این مجلس اصلاح طلبان از فراکسیونی که نزدیک به 140 کرسی داشت به گروهی با 19 عضو در مجلس تبدیل می شوند. در مقابل اصولگرایان با 220 کرسی اکثریت قاطع و بزرگی را در مجلس 290 نفری ایران به دست آوردند. 40 نماینده مستقل نیز به مجلس 11 راه یافتند و تکلیف 11 کرسی نیز به دور دوم انتخابات کشیده شده. تحریم به دلیل مخالفت با اصل نظام جمهوری اسلامی یا به دلیل رد صلاحیت گسترده نامزدهای اصلاح طلب، در هر حال مجلس 11 روزگار جدیدی را برای سیاست جمهوری اسلامی ایران رقم خواهد زد. کیوان حسینی، BBC. نتایج انتخابات مجلس ایران که جمعه برگزار شد نشان می‌دهد محافظه‌کاران حدود 3/4 از 290 کرسی مجلس را تصاحب کردند. بسیاری از آنها اعضای فعلی و سابق سپاه پاسداران هستند. رهبر اینان امروز این مجلس را مطلوب توصیف کرد. کسرا ناجی از پیامدهای ترکیب مجلس آینده گزارش می‌دهد. با تکمیل کار شمارش آرا حالا معلوم شده است آنطور که انتظار می‌رفت تندروها اکثریت بزرگی از کرسی‌های مجلس را به خودشان اختصاص دادند. دست کم 215 کرسی از 209 کرسی پارلمان.
در غیاب بخش بزرگی از رای دهندگان. مجلس جدید مجلسی مطلوب رهبر ایران است که از رای دهندگان خواسته بود به کسانی رای بدهند که جلوی آمریکا بایستند. مجلسی در اختیار تندروها که حالا همه اهرم‌های قدرت را به جز ریاست جمهوری در دست دارند. مجلسی که نمایندگان زیادی در آن اعضای فعلی و گذشته سپاه پاسداران هستند. در این انتخابات حکومت رفت به سمت یک دستی و معنای این هست که امنیت نظام رو بر اعتبار و حیثیت و مشروعیت نظام ترجیح داد آقای خامنه‌ای. با ترکیب مجلس جدید دولت حسن روحانی در حکومت ایران بیش از پیش منزوی خواهد شد و ناتوان در پیشبرد سیاست‌هایش. اصلاح طلب ها و میان روها تنها حدود 30 کرسی را اشغال کردند. جمهوری اسلامی هیچگاه نمیتونه یک دست بشه. در همین مجلس آینده هم ما شاهد اختلافات و تشتت ها خواهیم بود. اون چیزی که الان اصولگراها جشن خودشون میبینن واقعا روز عزای اونهاست. چون از این به بعد اونها خودشون رو خلع سلاح تبلیغاتی کردن برای اینکه همه مشکلات کشور رو به گردن مجلس اصلاح طلب و اعتدالی و دولت بیندازن. در تهران نزدیک به 75% از مردم رأی ندادند. اعتراضی به بی اثر شدن پارلمان با دخالت‌های رهبر و مانع شدن او و شورای نگهبان از انتخاباتی واقعا آزاد. اما آنها که رأی دادند کسانی را به مجلس فرستادند که اقلیت کوچکی را در ایران نمایندگی می‌کند. اقلیتی اما پر سر و صدا و پیرو سیاست‌های رهبر که خیلی ها می‌گویند انزوای ایران را عمیق‌تر می‌کند، خطر جنگ را بیشتر و فقر را در کشور گسترده تر. کسرانجی، بی بی سی. مهدی خلجی، پژوهشگر مؤسسه مطالعات خاور نزدیک واشنگتن، از شهر واشنگتن با ما هستن. آقای خلجی، این مشارکت و این نتیجه شکست طیف اصولگرا تلقی میشه یا پیروزی اونها؟ ببینید، این که در جمهوری اسلامی ما هیچگاه انتخابات آزاد و عادلانه نداشتیم اصلا اتفاق جدیدی نیست و این که جمهوری اسلامی همیشه سعی کرده که از میان جریان‌های داخل خودش رقابت رو هدایت بکنه و مدیریت بکنه هیچ کدوم از اینها جدید نیست. از مجلس اول شورای اسلامی حتی که آزادترین انتخابات بود نسبت به بقیه انتخابات ها در نظر بگیرید تا امروز هیچ موقع این آزادی وجود نداشته، همیشه تخلفات آشکار در انتخابات در مراحل گوناگون رخ داده. اون چه که تازگی داره، اون چه که در این مجلس بسیار خطرناک هست و نگران کننده هست از جهات مختلف، این هست که این دفعه رقابت بین نخبگان جمهوری اسلامی نیست. این دفعه حلقه رقابت تنگتر شده و محدود شده به وفاداران به شخص آیت الله خامنه ای. یعنی حتی شما کسانی رو که اسمشون اصلاح طلب هست، مثلا مثل آقای کواکبیان که خب از اصلاح طلبی یک اسم فقط به دنبال خودش داره و به نظر من با بقیه محافظه‌کاران تفاوت چندانی نداره از نظر فکری، خب اینها کسانی هستن که به شخص آقای خامنه ای وفاداری خودشون رو اثبات کردن و این امر برای شورای نگهبان محرز شده. از اون طرف کسانی که محافظه‌کار بودن و در حلقه محافظه‌کاران تعریف می‌شدن و تشخیص داده می‌شدن مثل آقای علی مطهری، به دلیل اینکه در موارد بسیار نادری چیزی گفته که ممکن هست متفاوت از اون چیزی که آقای خامنه‌ای گفته بوده تلقی بشه، اینها رد صلاحیت شدن. بنابراین اتفاقی که افتاده اینه که به جای اینکه رقابت بین نخبگان جمهوری اسلامی باشه، رقابت میان کسانی هست که تن به کیش شخصیت آقای خامنه‌ای دادن و در حقیقت مسئله‌شون این نیست که جمهوری اسلامی رو قبول دارن یا قبول ندارن، مسئله این هست که عقلشون رو و اراده‌شون رو به شورای نگهبان فروختند و در حقیقت عقل به جای اونها آقای خامنه‌ای تصمیم خواهد گرفت و به جای اونها آقای خامنه‌ای خواهد اندیشید. این چه خطری داره؟ خطرش این هست که اگر اتفاقی بیفته در جمهوری اسلامی، اگر جمهوری اسلامی با بحران جدی مواجه بشه، مثلا اگر آیت الله خامنه‌ای از دنیا بره،
این مجلسی که تا این حد وفادار هست به آقای خامنه ای مطلقا نقشی نمیتونه در جهت خدمت به جمهوری اسلامی و خدمت به منافع آقای خامنه ای بازی بکنه، به خاطر اینکه فاقد اراده است، به خاطر اینکه فاقد اندیشه است، به خاطر اینکه اساساً اینها این افراد انتخاب شدن برای اینکه فکر نکنن، چون قرار آقای خامنه ای به جاشون فکر کنه، اینها انتخاب شدن برای اینکه اراده ای نکنن. در فقدان آقای خامنه ای اینها مستأصل و اینها فلج خواهند بود. ببینید اتفاقی که در جریان انقلاب ایران رخ داد، ارتش شاهنشاهی ایران مجهزترین و مقتدرترین ارتش در خاورمیانه بود، ولی وقتی که شاه رفت این ارتش به دلیل اینکه فاقد اراده مستقل بود، به خاطر اینکه شاه نگذاشته بود هیچ کانون اقتداری مستقل از خودش به وجود بیاد و تصمیم بگیره، همین ارتش مقتدر، همین ارتشی که در خاورمیانه هیچ هماوردی نداشت، همین ارتش هیچ کاری نتونست بکنه و فلج شد و به تسریع روند انقلاب کمک کرد. بنابراین ما خطری که باش مواجه هستیم این نیست که مجلس شورای اسلامی داره از محتوای دموکراتیک خالی میشه. مجلس شورای اسلامی هیچ موقع دارای محتوای دموکراتیک نبوده. اون چه که مهم هست اینه که حتی آسیب پذیری جمهوری اسلامی رو هم بیشتر میکنه و به تنش‌ها و بحران‌های آینده دامنه‌های بیشتری خواهد بخشید. بسیاری از گروه‌ها خصوصا در خارج از ایران خواهان تحریم انتخابات بودند به این امید که مشارکت پایین بیاد. چه این اتفاقی افتاد؟ چه نتیجه‌ای داره؟ چی به دست آوردند از این تحریم؟ این درست نگرانی دومی هست که من دوست دارم بهش اشاره بکنم و اون این هست که جامعه ایران مخصوصا در سالهای اخیر مواجه هست با شوک‌های پیاپی. یعنی یه شوکایی هست که خب حالا به وجود میاد و خارج از اراده دولت هست، و یه شوکایی هم هست که دولت در به وجود آوردنش مقصر هست. جامعه مدنی بدون اون که از به اصطلاح بی‌حسی و فلجی شوک قبلی بیرون آمده باشه، با شوک جدیدی مواجه میشه. حالا یا کاربرد در حد بالای خشونت از جانب حکومت هست، قیمت طلا هست، قیمت دلار هست، سقوط بازار بورس هست، و شما در همین ماهای اخیر ببینید مسئله به اصطلاح زدن موشک مسافربری با زدن هواپیمای مسافربری با موشک و بعد نحوه برخورد دولت هست، و همینطور الان نحوهی که دولت با مسئله کرونا برخورد میکنه، همه اینها شوک به جامعه مدنی ایجاد میکنه و جامعه مدنی رو در حقیقت بی‌حس میکنه. خب نتیجه طبیعیش اینه که جامعه مدنی دیگه مشارکتی رو که جمهوری اسلامی توقع داره انجام نده. یعنی این نتیجه بسیار طبیعیش هست. اما اون چه که نگران کننده است این هست که جامعه مدنی واکنش‌هاش به واکنش‌های منفی محدود بشه، یعنی فلج بشه، بی‌حس بشه، نه تنها برای جمهوری اسلامی، برای منافع جمهوری اسلامی کار نکنه، که اساساً عرصه سیاست و سیاست ورزی رو خالی بکنه. اون چه که نگران کننده است این هست که شوک‌های پیاپی که بر جامعه مدنی وارد میشه به سیاست زدایی در ایران منجر بشه و جامعه مدنی توانایی تشخیص و داوری خودش رو برای تصمیم گرفتن در مواقع حساس و برای بیرون آمدن از بحران‌های جدی از دست بده. این اون چیزی است که کسانی که مخالف جمهوری اسلامی هستن، کسانی که منتقد جمهوری اسلامی هستن، کسانی که با جمهوری اسلامی همراه نیستن، اینها باید در نظر بگیرن که اینکه فقط شرکت نکردن در انتخابات هیچ مشکلی رو حل نمی‌کنه، بلکه جامعه مدنی باید به عرصه سیاست بازگرده و بتونه در شرایط بسیار حساس کنونی تصمیم‌هایی بگیره که بحران رو به طور جدی از بین ببره. یعنی باید چی کار بکنه جامعه مدنی؟ جامعه مدنی در درجه اول باید اعتماد عمومی رو بازسازی بکنه. جمهوری اسلامی اعتماد عمومی رو نابود کرده به شکل‌های گوناگون. باید اعتماد عمومی بازسازی بشه در درجه اول. در درجه دوم باید یک مبارزه عمومی، یک جنبش عمومی با دروغ در جمهوری اسلامی صورت بگیره. دروغ که من میگم نه اینکه خلاف واقع، یعنی که توانایی مردم برای تشخیص راست از دروغ از بین رفته بسیاری از جامعه ایران. نه اینکه میدونن دروغه و باور میکنن، یا میدونن دروغه یا اون دروغو میگن، نه،
مرز بین دروغ و راست محو شده و از بین رفته و این حاصل تبلیغات 40 ساله یک حکومت اقتدارگرا و دیکتاتور هست. باید جامعه مدنی و نخبگان این توانایی رو بازسازی بکنن، یعنی قوه داوری، قوه قضاوت، قوه تشخیص خوب از بد، قوه تشخیص راست از دروغ باید بازسازی بشه تا مردم باید بدونن که راست چیه، دروغ چیه و بدونن بتونن در مواقع حساس با تشخیص راست از دروغ، با تشخیص خوب از بد، در حقیقت از این نسبی گرایی بسیار سینیک، از این نسبی گرایی لاابالی گرانه که جامعه ایران رو در بر گرفته، از این نسبی گرایی بیرون بیان و در حقیقت دست به عمل سیاسی بزنن. مسئله جامعه مدنی باید این باشه که در شرایط کنونی چگونه می شود به عمل سیاسی دست زد. این مسئله اوله. جامعه ایرانی باید بتواند به قلمرو عمومی بازگرده و در قلمرو عمومی به عمل سیاسی دست بزنه و در جهت آزادی‌های انسانی و در حقیقت زمینه تصمیم‌گیری مشترک شهروندان در سرنوشتشون عمل بکنه. ممنونم از مهدی خلجی، پژوهشگر مؤسسه مطالعات خاور نزدیک از شهر واشنگتن. در ایران دادگاه انقلاب برای 3 نفر از بازداشت شدگان اعتراض‌های آبان ماه احکام اعدام و حبس صادر کرده. اعتراض‌های سراسری که در واکنش به افزایش ناگهانی و شدید قیمت بنزین شروع شده بود به شدت سرکوب شده. اعتراض‌های آبان و نحوه برخورد حکومت با آن همچنان در جامعه بازتاب دارد. بعضی نظرسنجی‌ها نشان داده بود که مشارکت در انتخابات مجلس هم تحت تأثیر آن اعتراضات و سرکوب مرگبار آنها کاهش شدیدی خواهد داشت. محمد امینی گزارش می‌دهد. از سرکوب اعتراضات آبان ماه ایران چند ماه گذشته که در پی افزایش قیمت بنزین آغاز شده بود و حالا دستگاه قضایی به مرحله صدور حکم اعدام برای برخی دستگیر شدگان رسیده، اما هنوز از آمار رسمی کشته ها، زخمی ها و بازداشت شدگان خبری نیست. به گزارش خبرگزاری هرانا که در حوزه مسائل حقوق بشری فعالیت می‌کند، شعبه 15 دادگاه انقلاب تهران به ریاست قاضی ابوالقاسم صلواتی حکم اعدام 3 نفر از بازداشت شدگان آبان ماه را صادر کرده. علاوه بر اعدام، این 3 نفر به زندان‌های طولانی و شلاق هم محکوم شدند. امیر حسین مرادی، سعید تمجیدی و محمد رجبی که هر 3 زیر 30 سال سن دارند متهم بودند که اموال عمومی را آتش زدند و به گفته دادگاه انقلاب با نظام مقابله کردند. در پرونده این 3 نفر سرقت مسلحانه هم گنجانده شد که ظاهرا به تلاش آنان برای گرفتن دوربین فیلمبرداری از ماموران و اعضای بسیج مربوط می شد که در حال فیلمبرداری از معترضان بودند. خبرگزاری هرانا در یک گزارش مفصل گفته که منابع نزدیک به این 3 نفر از شکنجه و برخوردهای بسیار خشن بازجویان و اخذ اعترافات اجباری از آنها سخن گفتند. بازجویان پرونده تلاش زیادی کردند تا آنها را به سازمان مجاهدین خلق ربط دهند، ولی به گزارش هرانا و بر اساس گفته های این افراد، گنجاندن این اتهام با هدف بالا بردن احتمال محکومیت آنها به اعدام صورت گرفته بود. جمعی از عناصر اصلی اغتشاشات شناسایی شدند در استانهای مختلف، کسانی که اموال عمومی را، اموال دولتی را با آتش کشیدند، تخریب کردند بانک ها رو، پمپ بنزین ها رو، پاساژ ها رو. غلام حسین اسماعیلی، سخنگوی قوه قضایی ایران، هم در مقابل دوربین های خبری در مورد ارتباط این افراد با سازمان مجاهدین خلق حرف زده بود. تیر زدن، من گفتم مشقیه یا خدا. در مورد سرکوب خونین آبان ماه که از سوی برخی مقامات در ایران به عنوان یکی از بزرگترین چالش های امنیتی تاریخ جمهوری اسلامی در ایران توصیف شد، ابهام های زیادی مطرح است، به ویژه از آن جهت که حکومت ایران همچنان از اعلام شمار کشته شدگان آن سر باز میزند. در این حادثه البته رسانه های خارجی اغراق و مبالغه عجیب غریبی کردند، حالا نمیدونم عددهای عجیب غریبی رو اعلام کردن، البته یه عددی رو اول اعلام کردن بعد بهشون چیزی گفته نشد، همجوری یه بردن بالا، هر روزانه هی 100 نفر 100 نفر بردن بالا تا از 1000 هم به هر حال عبور کردن. اینا که کاملا نادرسته و ناصحیح، این ارقام از ابتدا هم من گفته بودم در این زمینه مشخص بشه اونهایی که از نیروهای خودی، چون یه عده‌ای از اینایی که کشته شدن از نیروهای خودی هستن، از نیروهای بسیجن، از نیروهای
انتظامی ما هستند، مردم عادی هستند، مردم عابری هست که داشته عبور میکرده مورد هدف قرار گرفته، اینا کاملا مشخص بشه و اونهایی که به هر حال جزو معترضین بودن و تخلف کردن یعنی تهاجم کردن به یک مرکز نظامی و مرکز نظامی از خود اتفاق، اینا تفکیک بشه و به مردم اعلام بشه. این سخنان رئیس جمهوری تازه ترین برگ را به ماجرا اضافه کرد. سخنانی که به سرعت نوعی شانه خالی کردن رئیس شورای عالی امنیت ملی ایران از بیان حقیقت تعبیر شد. محمد امینی، بی بی سی. پیام درفشان، وکیل دادگستری از تهران با ما هستن. آقای درفشان، شما در جریان بسیاری از پرونده های مربوط به اعتراضات هستید، اعتراضات آبان، کمی در مورد روند و نحوه رسیدگی به این پرونده ها بگید. با عرض تسلیت مؤکد خدمت کلیه خانواده های محترم جانباختگان که قطعا همشون خودی محسوب میشن و تمام فرزندان این ملت خودی هستن و باید دید چه میشه که برادرکشی اتفاق میفته. در خصوص سوالی که فرمودید، ما در چندین مسئله رو میتونیم مورد توجه قرار بدیم. یک قضیه این هستش که ورودی های دادسرا با ورودی های دادگاه خیلی متفاوته، یعنی از لحاظ بصری هم حتی به تصاویر نگاه میکنیم، خانواده هایی که دم دادسرا اجتماع کرده بودن نسبت به خانواده های دم دادگاه خیلی کمتر بودن، همینطور پرونده های داخل، یعنی خیلی از مراحل تا قبل از دادگاه حر و فصل شده بود. ما در استان تهران به ضرس قاطع میتونیم بگیم در مرحله دادگاه هیچ فردی رو نداشتیم به صرف حضور بخواد مورد مؤاخذه قضایی در مرحله دادگاه قرار بگیره. اینها در مرحله دادسرا حل و فصل شده بود. در مورد اشخاص مختلف باید توجه بکنیم که توی وقایع اجتماعی همه اقشار با همه طیف‌ها در تمام وقایع اجتماعی جهان حضور دارن. اینطور نیست یا سفید مطلق باشه یا سیاه مطلق باشه. هم یک معترضی هستش که اومده صحبتش رو بکنه، هم اشخاصی حضور دارن که اینا تولید خشونت یا باز تولید خشونت کردن. اگر ما با خشونت مخالف هستیم که هستیم و اعلام میکنیم که اون فردی که از اون سمتی که گلوله پرتاب میکنه باید مؤاخذه بشه، نمیتونیم تایید بکنیم اون فردی که سنگ پرتاب میکنه به سمت دیگه، چون این هم به نحوی باز تولید خشونت هست. پس اینها طیف‌های مختلف هستند. به این شکل نیستش که وقتی هرج و مرج ایجاد میشه طبیعتاً یک اشخاص دیگه‌ای هم هستن این وسط دنبال هرج و مرج بخوان باشن. بر اساس این موارد ما دیدیم که احکام محکومیتی که صادر شده، حالا در مورد این پرونده اخیر شخص بنده داخلش در حال وکالت کردن نیستم، ولی از موارد خفیف نسبت به اشخاصی که صرفاً در مرحله سنگ پراکنی حضور داشتن، در مرحله راهبندان حضور داشتن، از احکام همونطور که ما میبینیم که مطالعه داشته، مطالعه کتاب داشته، احکامی داشته که برای اصلاح بوده، تا حبسای قلیل المدت، کوتاه مدت نسبت به کسایی که این سنگشون به یه جایی خورده آسیبی وارد کرده یا کاری به این شکل انجام دادن داریم، تا این مورد اخیر رو که ما مشاهده میکنیم که خب این سه تا جوان متولد دهه 70 هستن، شعبه 15 دادگاه انقلاب، خب شعبه‌ای هستش که به پرونده‌های رسیدگی میکنه، نگرش خب خیلی سختگیرانه ای داره. ما امیدوار هستیم که این جوانان این در طول این احکام توی دادگاه تجدید نظر و الباقی که این امکان رعفت و رحمت وجود داره نسبت بهشون، در خصوص عفو 12 فروردین مورد بخشش قرار بگیرن، این حکم تقلیل پیدا کنه. اگه شما انتظار عفو دارید، طبعا انتظار این رو ندارید که تعداد بیشتری محکوم بشن، به خاطر اینکه ما میدونیم در اعتراضات آبان بعضی از آمارها از هزاران بازداشتی حکایت داشت. در خصوص این بحث محکومیت یا غیر محکومیت توجه فرمایید. من چند وقت قبل دیدم توی فیسبوک توی امریکا یه فردی ترامپ رو تهدید کرده بود، پلیس اونجا رفته بود دستگیرش کرده بود، هر کاری هم میکرد آزادش نمیکردن. ما به یه سوالی باید عینیت حقیقی با واقع‌بینی جواب بدیم. یه سری خطوط قرمز وجود داره، اگه اشخاص مرتکب خشونت شده باشن هر جای دنیا بالاخره با اینها برخورد میشه. ما قطعا به این قضیه یه مسئله خیلی مفصل و جداست که چرا مرتکب
خشونت میشن و راهکار مواجه شدن با اونها چیه. ما نمیگیم باید چکشی با اینها برخورد کرد قطعا، ولی میگیم حساب اون دسته جداست از اشخاصی که در اعتراض مدنی حضور داشتن و مرتکب خشونت نشدن. اما اینها باید با نگاه اصلاح گرایانه، یعنی حتی اگر یک فردی مرتکب خشونت علیه هموطن خودش شده، قطعا اون طرفی هم که اون سمت ایستاده اون هم فرزند کسی است، اون هم پسر کسی هست. اینجوری نیستش که کسی حق داشته باشه با سنگ بزنه مغز اون بریزه روی آسفالت بعد بگه من معترض هستم، همونطور که اون حق نداره گلوله شلیک بکنه. پس به هر حال باید با این واقعیت طرف شد که اشخاص مختلف هستن. با توجه به اینکه مختلف هستن، نسبت به افرادی هم که به هر حال توی این هیجان اجتماعی دچار یه سری حرکت‌هایی شدن که همه جای دنیا میتونه جرم انگاری شده باشه، قابلیت داره که با مهر بیشتری برخورد بشه. این نکته شما رو من درک میکنم، ولی سوال من این بود که شما که با این قضایا آشنا هستید، آیا باید انتظار تعداد بیشتری از احکامی مشابه این رو داشته باشیم، و یا اینکه ممکنه در حد 3-4 نفر بسنده بشه؟ خب این بستگی داره که ببینید اکثریت این پرونده در خصوصشون رأی صادر شده. احکام قلیل المدت، حبس قلیل المدت، کوتاه مدت هم صادر شده. یک سری پرونده هایی هستن که حالا بر اساس گزارش نهادهای امنیتی این اشخاص رو به مرجع قضایی عنوان کردن که یک سری مواردی دارن، مثل شوکر تو جیبشه. خب متفاوته با یه فردی که تو جیبش شوکر نیست، توی این پرونده من دیدم. خب نسبت به اینها یه مقدار داره با حساسیت بیشتری برخورد میشه، و اتفاقا نسبت به این دست است که ما امید داریم که حالا احکامی که داره صادر میشه به هر حال نسبت بهش مدارای بیشتری صورت بگیره. ممنونم از پیام درفشان، وکیل دادگستری از تهران با ما. و ممنون از شما بینندگانی که با برنامه 60 دقیقه تا آخر همراه بودید. شب و روز بر شما خوش.